أينما كنا أينما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المنظره زیبا و دلربا را که میبینید مسجد رسول الله صلی الله علیه و سلم در مدینه منوره می باشد. این دومین مسجدی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم بعد از هجرتشان به شهر مدینه منوره ساختند. اولین مسجد قبا را اساس گذاشتند و دوم این مسجد مبارک را. در وصف این مسجد رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند: صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. نمازی در مسجد من بهتر است از 1000 نمازی که در دیگر مساجد خوانده می شود مگر مسجد الحرام که یک نماز در آن اجر و ثواب 100,000 نماز را دارد. رسول الله صلی الله علیه و سلم مدتی 10 سال در مدینه زندگی کردند. در همین مسجد نمازهای خود را می خواندند و برای صحابه امامت می کردند و صحابه کرام از رسول الله صلی الله علیه و سلم علم دین، علم شریعت را فرا می گرفتند، یاد می گرفتند و همچنان آداب و اخلاق اسلامی را و باز به دیگر شهرها و دیگر جاها رفته به مردم می رساندند. و رسول الله صلی الله علیه و سلم وفدهای زیادی را در داخل این مسجد استقبال کردند. وفدهای عرب از بیرون آمدند، گروه گروه داخل مسجد استقبالشان میکرد و عده‌ای هم دین اسلام را قبول میکردند، برمیگشتند به وطن خود مسلمان و اونجا داعی، و عده‌ای هم با رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت و شنود میکردند، باز ایمان نمی آوردند، پس برمیگشتند. رسول الله صلی الله علیه و سلم در همین مکان مبارک 10 سال زندگی کردند بعد از هجرتشان و بعد از 10 سال زندگی در عمر 63 سالگی در همین مقام که میبینید گنبد سبز، زیر همی گنبد سبز خانه عایشه رضی الله عنها قرار داره. در داخل همین خانه از دنیا رحلت نمودن و همین جا داخل همین خانه دفن شدند. و در جوار رسول الله صلی الله علیه و سلم هم دو یاری گرامی که همیشه در دنیا با رسول الله صلی الله علیه و سلم در مدینه همیشه یک جا زندگی می کردند، یک جا بودند و رسول الله صلی الله علیه و سلم را زیاد دوست داشتند و امت به فضیلت و شأن و مرتبه از اونها اعتراف داشتند. اول ابوبکر صدیق و دوم عمر فاروق، هر دوشان در جوار رسول الله صلی الله علیه و سلم در داخل خانه عایشه دفن هستند. الله تعالی ما را روز قیامت از شفاعت رسول الله صلی الله علیه و سلم محروم نسازد و همچنان از کسانی که در زیر لوای رسول الله صلی الله علیه و سلم قرار میگیرند از اونها محروم نسازد. بارک الله فیکم. با امید ای که هر یک از شما را الله موفق بسازد بیایید این مسجد زیبا و قشنگ را زیارت بکنید و اینجا موفق شوید که نماز بخوانید.